به لکچر نهم خوش آمدین. در این لکچر ما انالایز ترس ها را از طریق میتود آف جویند کار میکنیم و در این لکچر 2 مثال کار خود شد که این شیوه را برای شما تشریح خود کرد. انالایز ترس از طریق جویند یا میتود آف جویند با این مثال آغاز میکنیم. شما در شکل یک ترس میبینید که دارای 2 ممبر است، ممبر AB و ممبر BC که زاویه بین BC و افق 45 درجه است و زاویه بین BA و هوریزونتال لاین 70 درجه است. در جوینت B یک قوه P وارد شده که ترس به طرف پایین کش میکنه و در نتیجه قوه P در عناصر BC و BA قوه کششی یا تنشن فورس تولید میشه. سوال اینجاست که چقدر قوه P به منبر BC میره و چقدر قوه به منبر BA میره. اینه میره انالایز ترس میگه. به خاطر از اینکه ما ترس انالایز کنیم بعضی استپ ها داره. استپ اولش است که شما سوالتون پاک و منظم و درست رسم کنین. که من براتون گفتم که ما 2 سپورت هنج داریم که در نقاط AUC هستن و 2 منبر داریم، لود وارد کردیم، زاویه‌هاش تمام چیزا را شما به شکل درست باید نشان بدین. خب مرحله دوم چیست که ما باید عکس العمل ها را پیدا کنیم، یعنی استپ 2 عبارت است از find the reactions. عکس العمل خودش یک قوه است که برخلاف قوه P در اتکا تولید میشه، یعنی این قوه P که وارد میشه عکس العمل در سپورت ها تولید میشه. ما باید عکس العمل ها را پیدا کنیم. ولی در این سوال که تقریبا به می سوالی گپ یک ذره خاص است، ما 2 دانه هنج داریم که هر هنج یک قوه افقی و یک قوه عمودی عکس العمل تولید میکنه. بنابراین ما 4 دانه انون یا 4 دانه چیز داریم نامشخص است. توسط 3 دانه شرط تعادل ما نمیتونیم پورا پیدا کنیم. بنابراین ما اینمی مرحله 2 را صرف در می سوال تطبیق نمیکنیم. ولی این ما به خاطر نوشته کردم که در مطابقی سوالای ترس شرط اولش همیست که ما باید عکس العمل ها را پیدا کنیم. استپ سوم چی است؟ در استپ سوم ما در نقطه‌ای که بار وارد شده که عبارت است از نقطه B است، از این قسمت یک مقطع میگیریم که بار را نشان بده به طرف پایین و اما 2 منبری که به او بار وارد شده او را هم نشان بده. اگر بر ما شما یک ترس دراز باشه، در یک قسمت نقطه لود P وارد شده باشه که در او 2 دانه منبر باشه و در یک نقطه یک لود دیگه باشه که در او 3 منبر باشه، کوشش کنین که از منبر کم شروع کنین. هر قدر که منبر کم باشه به مو اندازه شما میتونین که زودتر قوا را پیدا کنین و در استپای بعدی شما را کمک میکنه. در اینجا ما چون یک جوین داریم از این قسمت یک مقطع میگیریم. ما از نقطه B یک مقطع گرفتیم. هدف از گرفتن این مقطعی است که ما نشان بدیم که قوایی که بالای عناصر یا بالای منبرهای BC و BA عمل میکنه یا تنشن فورس بالای زو عمل میکنه ما او را بتونیم که پیدا کنیم. در نقطه BC یک قوه به این شکل عمل میکنه. ما تمام قوایی که در منبرها تشکیل میشه ما او را تنشن فرض میکنیم. ممکن که قوه تشکیل میشه، ممکن کامپرشن باشه، ولی در شروع ما تنشن فرض میکنیم. زمانی که حل میکنیم اگر جواب ما منفی برآمد به این معنی که او قوه اصل کامپرشن بوده، ولی در ابتدا ما تنشن فرض میکنیم. این را به نام فورس BC میگیم، یعنی از منبر BC وارد شده و در اینجا هم یک فورس داریم که این فورس به نام فورس AB میگیم. هر قوه از خود 2 مرکبه داره، این رو میفهمیم. ما یکی مرکبه افقیش است و یکی مرکبه عمودیش است و FBC محصلهشان است. با قوه FAB همچنان ما 2 مرکبه داریم که مرکبه عمودیش است و دیگهش مرکبه
افقیش است. زمانی که ما شرط تعادل یا اکویلیبریوم کاندیشن بالازی تطبیق میکنیم، ما میتونیم که توسط از او قوای FBC و FEB را پیدا کنیم. پس میریم در استپ 4. در استپ 4 این موقع پا یک تکرار براتان نوشته میکنم که consider the forces on each member as tensile force. یعنی شما تمام قوا را که بالای ممبرها تشکیل بشه عمل میکنه، این قوا را شما کششی فرض کنید. خب در استپ بعدی که استپ 5 است، زاویه بین عناصر ترس محاسبه میکنیم که هم محاسبه شده قبلا. calculate the angle between the required elements. البته این سوال بر ما داده شده که 45-70 درجه است. اگر داده نشده باشه شما باید در این مرحله زاویه را اندازه کنین. بعد از او استپ 6 میه که در استپ 6 ما از مجموع fx مساوی به 0 مجموع fy مساوی به 0 استفاده میکنیم در هر جوینت و قواهایی که بالای ممبرها عمل میکنه ما او را پیدا میکنیم. در این مرحله ما فعلا در این مرحله هستیم که باید این شرایط اکویلیبریوم بالای زی اپلای کنیم. مجموع fx مساوی به 0. قوای fx دیگه کدام است که به جهت x عمل میکنه؟ یکی اینی قوه است، یعنی مرکبه x قوه BC و دیگه مرکبه x قوه EB. این دو تا باید یکی دیگه خود دفع کنه به خاطر تعادل. یعنی FBC ضرب اینی زاویه 45 درجه است ضرب کوساین 45 درجه. این به خاطر میگیریم هر وقت که شما یک مرکبه را پیدا میکنین که متصل به زاویه است همیشه بر از او کوساین میگیرین. یادتان نره. یعنی FBC زمانی که ما مرکبه x را پیدا میکنیم بنابراین ما خوی FBC را زمانی که ضرب کوساین کنیم بر ما اینی مرکبش میده. FBC ضرب کوساین چون به طرف مثبت محور x است مثبت میگیریم و اینی قوه دیگه چون به طرف منفی محور x را منفی میگیریم و مقدارش هم است که FAB ضرب ای زاویه چند است؟ 70 درجه. چون ای زاویه با قوه یا با مرکبه به طرف محور x است چسبیده است به ما خاطر ضرب کوساین 70 درجه میکنیم و این را مساوی به 0 قرار میدیم. پس FBC چی میشه؟ مساوی است به FBA یا FAB ضرب کوساین 70 درجه تقسیم کوساین 45 درجه. که اگر این یک مرحله دیگه هم ادامه بدیم FBC مساوی است به 0.4836 FBA میشه. وقتی که در این مرحله رسیدین بهتر است که این را نوشته کنین و گردش یک حلقه بکشین به خاطر که اگر ترس شما منبر زیاد داشته باشه باز رایتان گم نکنین. خب این شرط یا مجموع fx مساوی به 0 بود. اگر حالا ما مجموع fy مساوی به 0 قرار بدیم قوایی که به طرف محور y عمل میکنه او کدام قوه هستند؟ یکی اینی قوه است و یکی اینی قوه است و یکی خود قوه P است. این دو قوه به طرف بالا عمل میکنه علامهشان ما مثبت میتیم و قوه‌ای که به طرف P است به طرف پایین است ما این علامهش منفی میتیم. خب میشه که FBC ضرب ساین 45 درجه
متوجه هستیم که ما میخوایم که اینی قوه را پیدا کنیم، اینجا میخوایم پیدا کنیم و چون زاویه را که ما در نظر میگیریم 45 درجه او متصل به این قوه نیست، چسبیدگی به این نیست و چسبیدگی به جهت x است. اگر چسبیدگی به جهت y می بود باز کوساین در نظر می گرفتیم. حالا چون چسبیدگی به این نیست، از این دور است، بنابراین ما این ضرب این قوه FBC را زمانی که ضرب ساین ازی کنیم بر ما مرکبه عمودی یا مرکبه y میده. پس FBC ضرب ساین 45 درجه الان میشه مثبت در نظر میگیریم، جمع علامه زیر مثبت میگیریم چون مرکبه به جهت y FEB هم مثبت است. FEB ضرب ایرم ضرب ساین میکنیم چون زاویه متصل به مرکبه نیست، ساین 70 درجه منفی پی چون پی به طرف پایین است مساوی به صفر. پی خودش یک مرکبه عمودی داره و ما خاطر خود پی در نظر میگیریم. خب از اینجا پس میشه که FBA خب FBA مساوی است به یک چیز دیگر هم که باید بگویم، قیمت FBC را ما اینجا اضافه میکنیم چون میخوایم که تمامشان از جنس BA شود. زمانی که قیمت FBC را پرتین پس FBA چی میشه؟ 0.7802 پی. یعنی ما قوه‌ای که به منبر BA وارد میشه او را پیدا کردیم، یعنی 78% این قوه پی به منبر BA میره، به اینی میره 78%ش و مطابقیش که میمانه او به این منبر میره و او مقدارش FBC مساوی به چند میشه؟ خب میتونید که شما می 78% از خب پیش میریم حل میکنیم اموره به خاطر که کدام اشتباه نکنیم. FBC مساوی به 0.374 پی میشه. چون شما میتونید که اینی قوه را که دیجا پیدا کردین FBA را ایره بگیرین شما دوباره پس قیمت FBA را در اینی چه پرتین در امیره بردم واضح تر بگویم در اینی FBA وضع کنین برای شما FBC تا هم چند میشه 0.374 پی، یعنی 37.7% بالای 37.7% پی بالای منبر BC وارد میشه. خب یک چیزی که متوجه باشین، شما شاید در نظرتان بگرده که خیلی ما هر دوی زیری که گرد کنیم باید 100% شوه. نه خیر تو نیست، به خاطر که اینجا یک زاویه بینشان وجود داره. اگر زاویه نمی بود، اگر زاویه هر دوی زیر 90 درجه می بود، خب چیزی که قوه پی بود اینمی به دو منبر میرفت، ولی چون به یک زاویه است 1% بالای از این وارد میشه و 1% دیگهش بالای از این وارد میشه. خب اگر اینا رو شما قوه پی را داشته باشین، شما میتونین که پیدا کنین که قیمت پی را وضع کنین و این ضرب به 0.37 کنین، برای شما میده که مقدار قوه BC چقدر است. در این مثال یک ترس برای ما شما داده شده که این تمام عناصرش است، طول عناصر هم داده شده، در نقطه C یا در جوینت C یک لود پی وارد شده و همچنان مقاومت حد مجاز کششی یا allowable tensile stress برای ما داده شده که 18 KSI است و allowable compressive stress یا مقاومت فشاری حد مجاز 9 KSI است. این معلومات است که در سوال بر ما داده شده و چیزی که خواسته شده این گفته که زمانی که نقطه پی در سی وارد شود بیشترین کشش در کدام منبر تولید میشه از تمامی منبرهای که وجود داره، بهترین یا بیشترین کشش در کدامش تولید میشه، تنشن ماکسیمم تنشن در کدامش است و گفته که سوال جزء دیگهش گفته که ماکسیمم کامپرشن در کدامش تولید میشه، required area for Tmax مساحت مقطع به خاطر Tmax چقدر می باشه، چون استرس برای ما داده ما میتونیم که مساحت پیدا کنیم. وقتی که فورس پیدا کنیم، فورس داشته باشیم
استرس داشته باشیم مساحت پیدا کرده میتونیم. و همچنان مساحت برای سی مکس خواستم. در مثال قبلی براتون به جزئیات تمام استپاش کار کردم که چطور استپ به استپ پیش میریم. در این مثال یک کمک تیزتر پیش میریم، این استپا رو تطبیق میکنیم و از چیز فرار نمیکنیم، تشویش نکنیم، تمامش به جزئیات کار میکنیم. خب سولوشن قسمی گفته بودیم سوال باید به می شکل نوشته شود given find و solution. چیزی که شروع میکنیم اثر ریاکشن شروع میکنیم که یعنی عکس العمل ها را ما میخوایم که اول پیدا کنیم، چون دیگه تمام جزئیات بر ما در سوال داده شده. اثر عکس العمل شروع میکنیم. مجموع مومنت در نقطه A مساوی به 0 قرار میدیم. یا پیش از اینکه این موضوع را براتون بگویم، ما اول میخوایم براتون بگویم که عکس العملایی که در اینجا وجود داره چی است. در نقطه A اگر شما متوجه شده باشین، در نقطه A ما یک هنج سپورت داریم. اینه به نام هنج سپورت میگه. هنج سپورت دو عکس العمل داده میتونه، هم عکس العمل عمودی داده میتونه یعنی vertical force به جهت y و هم عکس العمل افقی داده میتونه یعنی horizontal force به جهت x. ولی چون ما قوه وارده به جهت افقی نداریم، horizontal force یا hx ما مساوی به 0 است. هدف از این بود که هنج دو نوع عکس العمل داده میتونه، هم عکس العمل افقی میده هم عکس العمل عمودی میده. و در نقطه B در این نقطه ما یک رولر سپورت داریم. رولر سپورت عکس العمل افقی داده نمیتونه، یعنی اگر شما یک چیز بالای رولر بانین و اون رو تیله کنین، رولر مثل یک تایر وریست که زیرش است. بنابراین عکس العمل افقی داده نمیتونه، به جهت افق و جسم محکم گرفته نمیتونه، ولی به جهت عمودی برش یک عکس العمل میده VB. پس ما میفهمیم که عکس العملایی که وجود داره VB یعنی vertical force at joint B و vertical force at joint A. so اینی باید با VA نوشته کنیم. خوی همه میفهمیم که vertical شد باید دایرکشن میشه joint A. خب این چیزایی است که بر ما داده شده. و مجموع مومنت اگر ما در نقطه A بگیریم، چرا در نقطه A میگیریم؟ به خاطر در نقطه A دو عکس العمل است. اگرچه hxش مساوی به 0 است، ولی این باید به فکر شما باشه که هر وقت رولر و هنج بود کوشش کنین که مومنت در مورد در اطراف هنج بگیرین، یعنی about A بگیرین یا about هنج بگیرین، به خاطر که در هنج ریاکشن زیاد است و بر شما باز کلکولیشنتون سخت میکنه اگر در اطراف هنج نگیرین. یعنی مجموع مومنت در اطراف نقطه A مساوی به 0 است. قوایی که باعث دوران این ترس به صورت عموم در اطراف نقطه A میشه کدام است؟ یک قوه P است. P را میخواه که به همجهت عقربه ساعت ترس دوران بده و چیزی که رزیست میکنه یا مقاومت میکنه او VB است، یعنی عکس العمل که در نقطه B است او میخواه که این جسم به این طرف دوران بده، این یکی دیگه خود خنثی میکنه. و مخاطر مجموع مومنت در نقطه A مساوی به 0 عبارت است از VB ضرب فاصله از نقطه B تا نقطه‌ای که ما میخوایم در اطراف از مومنت پیدا کنیم. 10 فوت ای طول است، دهی مجموعاً چند میشه؟ 30 میشه. 30 فیت. اگر یک فوت باشه رو فوت میگیم، اگر جمع شد رو فیت میگن. سیستم امریکایی دیگه ما مقدر که این سیستم راحت نیستم که انچ فیت بر صورت. VB ضرب C، چون این خلاف جهت عقربه ساعت است، منفی میگیریم و اویش که هم جهت عقربه ساعت است P ضرب 10 است، یعنی این قوه P ضرب فاصلهش الی نقطه اتکا و چون به جهت هم جهت عقربه ساعت و صورت مثبت در نظر میگیریم که P ضرب 10 مساوی به چی؟ مساوی به 0. چون اینجا گفتیم مساوی به 0، ایران مساوی به 0 قرار میدیم. یکی از شرطای اکویلیبریوم یا تعادل است. پس VB چی میشه؟ مساوی است به وقتی که P ضرب 10 رو اون طرف مساوات انتقال بدیم، VB مساوی به P بر 3 میشه. یعنی 1/3 قوه P به طرف B میره و مطابق 2/3 به طرف A میره.
به خاطر پیدا کردن از امون میشه که نوشته کنیم که مجموع Fy هم باید مساوی به 0 باشه. وقتی یک جسم در حالت تعادل بود ما باید یعنی سه شرط اکویلیبریوم در او حالت تطبیق داره که مجموع Fx مساوی به 0، مجموع Fy مساوی به 0 و مجموع مومنت مساوی به 0. و زمانی که مجموع Fy مساوی به 0 قرار بدیم کدام قوه به جهت y عمل میکنه؟ یکی VB است، دیگه P و VA. این قوای خارجی است که بالای ترس عمل میکنه به جهت y. پس یا باید مساوی به 0 باشه، یعنی VB جمع VA چون به طرف بالاست این دو تا مثبت هستن و P به طرف پایین است منفی P مساوی به 0. خب به جای VB ما قیمتش که قبلا پیدا کردیم در اینجا وضع میکنیم، این میشه که P بر 3 جمع VA و P رو او طرف انتقال میتیم یا همیجا نوشته میگم منفی P مساوی به 0. پس وقتی که VA را ما پیدا کنیم VA مساوی به چی میشه؟ 2 بر 3 P. ما عکس العمل ها را پیدا کردیم. برای ما اکثرا در وقتی که یک ترس حل میکنیم پی برای ما داده شده می باشه، مثلا 10 کیلو نیوتن 20 کیلو نیوتن. ما این را تمامش از جنس پی پیدا میکنیم. در آخر باز ما میتونیم که پی را ضرب امو قوایی که داده شده او را ضرب پی مقدار پی کنیم، بر ما امو قوی اصلی که بالای منبر وارد میشه او را بر ما نشان میدن. خب ما عکس العمل ها را یافتیم. مرحله دوم است که پیدا کنیم که در هر منبر چقدر قوه وارد شده. به خاطر از او ما چی میکنیم؟ ما یک جوینت در نظر میگیریم. ما از کدام جوینت شروع کنیم؟ از جوینت A, B, C, D, E از کدام شروع کنیم؟ اگر از جوینت E شروع کنیم در اینجا چند دانه منبر است؟ یک منبر EB است، دیگه EF است، دیگه ED و EC. 4 دانه منبر است اینجا. ایجادترین منبر در E و در نقطه D است. ما نمیخواهیم که از جای شروع کنیم که در اونجا منبر زیاد است. ما از جوینت شروع میکنیم که کمترین منبر داره. پس او کدام از جوینت A و جوینت B است. شروع میکنیم از جوینت A. جوینت A. به خاطر وضاحت بیشتر جوینت A را ما در پایین رسم میکنیم. فکر کنید که جوینت A است. در اینجا یک قوه که وارد شده او عبارتند از FAC یا قوه AC که از منبر AC و قوه دیگه که در این وارد شده FAD است. دیگه کدام قوه در این وارد شده؟ عکس العمل در این وارد شده که V است در نقطه A وارد شده. بهتر است که یک عکس العمل ما در جوینت رسم کنیم و به شکل کشیشی مثل قوای دیگه نشانش بدیم. VA در کدام قوه داریم؟ HX 0 است. ما گفتیم که قوه افقی در این ترس وارد نشده. خب ما از اجرای شرط تعادل یا اکویلیبریوم شروع میکنیم. میگیم که در جوینت A مجموعه Fy مساوی به 0 است. این زاویه را گفتیم که چند درجه است. به خاطر پیدا کردن این زاویه چون ما میفهمیم که در این قسمت این منبر 15 فیت است و این 10 فیت است، شما میتونید که تانجانت معکوس چه بگیرید پیدا کنید. یعنی اگر شما نوشته کنید که تانجانت اینورس 15 فیت بر 10 فیت، این برای شما میده 56.31 درجه. البته ماشین حسابتان باید به درجه باشه که به رادیان جواب درست نمیده. پس این زاویه شد که 56.31 درجه. مجموع Fy مساوی به 0. قوایی که به Fy عمل میکنه یکی V است، به طرف Y عمل میکنه و همچنان مرکبه Y قوه FED هم به طرف Y عمل میکنه. چون قوه FED یک مرکبه X داره و یک مرکبه Y. مرکبه Yش به جهت Y عمل میکنه. پس داریم که VA جمع FAD ضرب ساین یا کوساین 56 درجه. باید ساین میگیریم به خاطر که 56 درجه مجاور به مرکبه X است و چون مجاور به مرکبه Y نیست به خاطر او را ما ساین میگیریم. ساین 56.31 درجه مساوی به 0. پس FAD مساوی است به
قیمت وی ای را اگر یادتون باشه ما از اینجا پیدا کردیم که 2/3 پی بود. درست است؟ وقتی اون طرف معادله انتقالش بدیم میشه که منفی 2/3 پی تقسیم ساین 56.31 درجه. ایره که شما تقسیم کنین اف ای دی ما میشه که منفی 0.80 پی. خب جای نمونده من اینجا براتون نوشته میکنیم که مجموع اف اکسش هم مساوی به 0 است. قوایی که به جهت اکسش عمل میکنن کدام قوه است؟ یکی قوه اف ای سی است و یکی مرکبه اکس قوه اف ای دی. پس قوه اف ای سی خودش چون به طرف مثبت محور اکس است علامه‌اش هم مثبت میدیم اف ای سی و مرکبه قوه اف ای دی هم به طرف مثبت محور اکس است علامه زیر هم مثبت میدیم. مقدارش نشون میکنیم که اف ای دی ضرب کوساین 56.31 درجه. کوساین به خاطر که مرکبا با زاویه 56 درجه همجوار است. پس این دو تا باید مساوی به چی شوه؟ مساوی به 0 شوه. زمانی که ما قوه اف ای دی را ما قیمتش داریم، زمانی که ما مقدار اف ای دی را به اینجا وضع کنیم یعنی منفی 0.8 پی را، پس اف ای سی بر ما چی میشه؟ 0.44 پی. خب جوینت ای را ما حل کردیم و در جوینت ای ما فورس اف ای سی و اف ای دی را پیدا کردیم. حال میایم از سر جوینت سی شروع میکنیم. جوینت سی را رسم میکنیم به خاطر وضاحت بیشتر. این جوینت سی است. قوه‌ای که در این عمل میکنه یک قوه از منبر سی دی است. خود قوه وارده پی است بار وارده. یک قوه است از منبر اف ای سی و یک قوه دیگه داریم از اف سی ای. زمانی که ما مجموع اف وای مساوی به 0 قرار بدیم در این نقطه، در محور وای ما چند قوه داریم؟ یکی اف ای دی داریم و یکی پی داریم. اف ای دی چون مثبت است به طرف بالاست، این مثبت اف ای دی میگیریم ای دی و منفی پی مساوی به 0. پس اف ای دی مساوی به پی است. این به این معنی که کل قوه پی بالای منبر اف ای دی میره و زمانی که ما مجموع اف اکسش هم مساوی به 0 قرار بدیم چی میشه؟ در محور اکس ما چند قوه داریم؟ یک قوه اف سی ای داریم که به طرف مثبت میره و یک قوه اف ای سی داریم که به طرف منفی میره. پس مثبت اف سی ای منفی اف ای سی مساوی به 0. پس اف سی ای مساوی به اف ای سی بود. درست است؟ ما چون از قبل اف ای سی را در سلاید قبلی پیدا کرده بودیم که 0.44 پی بود، بنابراین هر دو قیمت مساوی به 0.44 پی میشه. یعنی ما تمام قوا را یافتیم. جوینت سی خلاص شد. حالا ما کدام جوینت بریم؟ جوینت دی بریم، اف بریم، ای یا بی؟ هر جوینتی که منبرش کم بود از اون جوینت شروع میکنیم. از جوینت بی شروع میکنیم. به خاطر پیدا کردن قوا اول هم جوینت رسم میکنیم که بر ما واضح شوه. این جوینت بی است. قوی که در این عمل میکنه ای اف بی اف است. منبر دیگه که در این جوینت یک جای شده او قوی که در او تشکیل میشه او را به اف بی ای نشان میدیم. متوجه هستید که ما تمام قوا را از جوینت دور نشان میدیم، یعنی away from joint، به خاطر که ما این کششی فرض میکنیم. و یک عکس العمل هم هست که در این نقطه وی بی است و این عکس العمل ما در خود جوینت به طرف بالا به شکل کششی نشان میدیم که کار ما ساده تر شود. او را به این شکل وی بی نشان میدیم. این زاویهش شما اگر در خود شکل ببینین تانجانت معکوس 10/10 را بگیرین، این زاویه 45 درجه میشه. پس مجموع اف وای مساوی به 0 که در نتیجه وی بی جمع
چون یک وی بی است که به طرف وای عمل میکنه و دیگه اف بی اف که ما به دو مرکبه تقسیم کنیم، یک مرکبه افقی داره و یک تا عمودیش ما در نظر میگیریم چون به جهت محور وای است و چون زاویه که از او همجوار محور وای نیست بنابراین ما به او با ساین در نظر میگیریم، یعنی اف بی اف ضرب ساین 45 درجه مساوی به 0. اف بی اف چی میشه؟ مساوی است به، ما ببینیم که کتاب چی حد پیدا کرده، مساوی به منفی 0.47 پی. شما قیمت وی بی رو پیدا کرده بودین در سلاید قبلی. وی بی رو که شما از جنس پی وضع کنین برای شما قیمت اف بی اف تان 0.47 پی میبراید و حالا مجموع اف ایکس هم مساوی به 0 میگیریم. قوایی که به جهت اکس عمل میکنه کدام قواست؟ یکی اف بی است و یکی مرکبه افقی اف بی اف است. پس داریم که منفی اف بی ای چون به طرف اکس منفی عمل میکنه و منفی اف بی اف ضرب کوساین 45 درجه چون زاویه مجاور با اکس کامپوننت است مساوی است به 0. و از طرف دیگه ما قیمت اف بی اف در این نقطه پیدا کردیم و او زمانی که ما ایره در اینجا وضع کنیم پس داریم که منفی اف بی ای منفی اف بی اف قیمتش چند است؟ منفی 0.47 پی ضرب کوساین 45 درجه مساوی به 0. در نتیجه اف بی ای مساوی به 0.33 پی چون علامهش مثبت است بنابراین ای تنسایل یا کششی است. رسیدیم به جوینت اف. شما در شکل میبینید که ما جوینت اف رسم کردیم و با رنگ سفید قوایی که بالای از عمل میکنه رو نشان دادیم. زاویه که در این نقطه وجود داره این زاویه 45 درجه است و زاویه که در این قسمت وجود داره به خاطر پیدا کردن از او ما کمک به رنگ سبز رسم کردیم. اینی قسمتش 10 فیت است و ایش 15 فیت است. وقتی که ما بخوایم که اینی طول پیدا کنیم 15 منفی 10 فیت میکنیم و این فاصلهش هم 10 فیت است. به زمانی که تانجانت اینورس از این بگیرین قیمت زاویه تیتایش مساوی به چند میشه؟ 26.57 یا 26.57 درجه میشه. خب ما جای اضافی زیر پس دوباره پاک میکنم به خاطر از اینکه شما فهمیدین که خطای سبز به چه خاطر بود. به خاطر پیدا کردن زاویه تنها بود. خب پس مجموع fx مساوی به 0 قرار میدیم. بر fx قوایی که عمل میکنه کدام است؟ fbf ما به دو مرکبات تجزیه میکنیم. ای fx شی نیست و دیگه کدام قوه به جهت x وارد عمل میکنه؟ زمانی که fdf هم به دو مرکبات تقسیم کنیم اینی قویش به محور x عمل میکنه. پس ما از fbf شروع میکنیم، یعنی fbf ضرب ساین 45 درجه منفی fdf یا fd ضرب کوساین 25.57 ببخشید 26.57 است. 26.57 درجه 26.57 درجه مساوی به 0. خب ما قیمت fbf قبلا پیدا کرده بودیم و قیمت fdf هم میخوایم که حالا پیدا کنیم. از سلاید قبلی قیمت fbf اگر داری شما وضع کنین پس قیمت fdf ما مساوی است به منفی 0.37 پی میشه. حالا مجموع fy مساوی به 0 قرار میدیم.
مجموع اف وای قوایی که به جهت وای عمل میکنه کدام قوه است؟ 3 قوه است. قوه اولش خود اف ایست، قوه دومش مرکبه اف بی اف است و قوه سومش مرکبه اف دی است. پس ما تمام این قوه را نوشته میکنیم. اف دی اف ضرب ساین 26.5 اف درجه جمع اف ای اف خودش چون عمودی است. ای اف و اف ای هر دویش یک چیز است که کدام چی براتان کنفیوزتان نکنه. جمع 0.47 پی ضرب کوساین 45 درجه مساوی به 0. هر قیمتش اگه ندیدین در سلایدهای قبلی برین میفهمین که ای از کجا آمده. خب قیمت اف دی اف هم ما میفهمیم در بالا پیدا کردیم که این قیمتش بود که منفی 0.37 پی ضرب ساین 26.57 درجه جمع اف ای اف جمع 0.47 پی ضرب کوساین 45 درجه مساوی به 0. پس اف ای اف مساوی است به منفی 0.1 اف پی. ما اف ای اف هم پیدا کردیم. حالا نوبت جوینت ای است. جوینت ای را رسم میکنیم. جوینت ای قوه اولش از منبر بی ای است. یک قوه دیگه هم داریم از منبر سی ای. قوه عمودی داریم فورس ای اف و یک قوه دیگه داریم از فورس ای دی. این زاویه را میفهمیم که 56.3 درجه است. از مجموع fx مساوی به 0 شروع میکنیم. مجموع fx مساوی به 0 کدام قوه مربوط fx میشه؟ fbf مربوط fx میشه، fce مربوط fx میشه، مرکبه افقی از این مربوط x میشه. یعنی 3 قوه است که fx است. بنابراین ما این قوه را که به رنگ سبز حلقه کردیم به رنگ سبز براتون در معادله هم نوشته میکنم. یعنی FBE خودش منفی FCE منفی مرکبه FED را نوشته میکنم. یعنی FED ضرب چون اینی زاویه مساوی به 56.3 درجه است و این مجاور به مرکب است، به مو خاطر کوساین میگیریم. کوساین 56.3 درجه مساوی به 0. اف بی ای خودش مساوی است به جای اف سی ای ما قیمتش هم اندازیم. قیمتش از سلاید قبلی شما میتونین ببینید که 0.433 پی بود. جمع اف ای دی ضرب کوساین 56.3 درجه. خب چون ما میخوایم که اف ای دی را پیدا کنیم، یعنی اف ای دی این را میخوایم پیدا کنیم، پس میشه که اف ای دی مساوی است به اف بی ای منفی 0.433 پی تقسیم کوساین 56.3 درجه. خب من دفعتا قیمت اف بی ای را در این وضع میکنم. از سلاید قبلی قیمت اف بی ای موجود 0.33 پی، پس 0.33 پی منفی 0.433 پی مساوی تقسیم کوساین 56.3 درجه که میشه مساوی به منفی 0.198 پی
و این به این معنا میده که اف ای دی ما چی است؟ کامپریشن است. یعنی منبر ای دی قوی که در او تولید میشه قویش کامپریشن است، به خاطر که علامهش منفی آمده. منفی به خاطر کامپریشن است که زمانی که ما سوال شروع میکنیم ما تمام قوا را از جوینت به طرف دور در نظر گرفتیم، یعنی این ما تنشن در نظر گرفتیم. وقتی که قوه منفی آمد به این معنی است که علامه اصلی از او تنشن نیست، او کامپریشن است. بنابراین خودمو سنس آف فورس، یعنی هم خود قوه ماهیتش تنشن نیست، کامپریشن است. به خاطر علامه منفی را ما کامپریشن در نظر میگیریم. و مجموعه Fy مساوی به صفر میگیریم. قوای Fy کدام است؟ یک خب جواب براتون نوشته کردم. مجموعه Fy مساوی به صفر. قوای Fy کدام است؟ خود Fef است و مرکبه Fed. این دو قوه تنها به Fy وارد شده. بنابراین نشته میکنیم که Fef مثبت Fed ضرب ساین 56.3 درجه مساوی به صفر. در نتیجه Fef مثبت Fed را قیمت ما از بالا وضع میکنیم از اینجا منفی 0.198 پی ساین 56.3 درجه مساوی به صفر. در نتیجه Fef ما چی میشه؟ 0.164 پی که ای به کامپریشن است، ببخشید به تنشن است، چون علامه ازی مثبت است. و بالاخره رسیدیم به سلاید آخر. در این سلاید سمری تمام محاسبات را که در سلایدهای قبلی انجام دادیم شما میبینین که ما یک جدول جور کردیم. در این جدول ما منبر داریم که منبر خودش امو عناصر است که ما او را انالایز کردیم. ما این را میفهمیم که A بود و D C F E و B. نامای جوینت ها را هم نشته کردم به خاطر خوبتر بفهمیم. به طور مثال منبر ED اینی منبر است، منفی 0.8 پی قوه دایی وارد شده، منفی به این معنی به کامپریشن است و ما کامپریشن ها را تمامش به رنگ سرخ کشیدیم و تایپ اف فورس هم اینم سی دادیم که سی معنی کامپریشن است و تمام قوه را به می شکل ما نشان دادیم. و در این کالم شما میبینید که ماکسیمم تی یعنی ماکسیمم تنشن، بیشترین تنشن کدام بود؟ در منبر سی ای بود و منبر سی دی ببخشید به منبر سی دی است که اینی منبر است چون در اینجا قوه وارد شده بود و یک پی مقدار تنشن است و بیشترین کامپریشن 0.8 پی است که در منبر ای دی است. یعنی بیشترین کامپریشن در ایست و بیشترین تنشن به ایست. یک چیزی را که شما میشه به یاد داشته باشین زمانی که بارای شما در ترس به طرف پایین باشه تاپ کوردتان همیشه در کامپریشن می باشه و باتم کوردتان همیشه تنشن می باشه. منبرایی که در قسمت وسط است اونا بعضش تنشن است و بعضش کامپریشن که بعد از محاسبه و بعد از یک مقدار تجربه شما میتونین تشخیص کنین که کدامش تنشن است یا کدامش کامپریشن. اگر شما بعد از محاسبه تان یک تاپ کورد شما پیدا کردین که در تنشن است، بهتر است که شما محاسبه تان رو دوباره تکرار کنین. احتمال از اینکه شما اشتباه کرده باشین زیاد است، به خاطر که تاپ کورد اکثرا به کامپریشن می باشه و باتم کورد به تنشن است. خب ما قوه را پیدا کردیم و فهمیدیم که بیشترین قوه تنشن به اینی منبر میه و بیشترین قوه کامپریشن به این میه. پس حالا کار دومی را که ما انجام میدیم است که پیدا کنیم که مساحت مقطع چقدر است، یعنی مساحت این منبر باید چقدر باشه که قوه را گرفته بتونه پیش ازی که بشکنه. به اون خاطر ما قیمت پی را فرض میکنیم که 10 کیبس است، یعنی 10 کیلو پاوند. ما این قوه را 10 کیبس فرض میکنیم و این را میفهمیم که استرس مساوی است به پی بر ای و یا ای مساوی است به پی بر استرس. به خاطر پیدا کردن A، به خاطر پیدا کردن مساحت اینی منبر که در تنشن است ما اشتباه میکنیم که T max قوه وارده ما ماکسیمم تنشن تقسیم
سیگما allowable tensile. اینی قیمت سیگما allowable tensile ای بیشترین استرس تنشن است که بالای یک منبر اجازه است که بیایه. و این در شروع سوال در سلاید اول برتان داده بودیم که allowable tensile یا maximum allowable tensile stress که بر ما گفته که از این قدر استرس در زیاد نشه. قوه هم داریم، مقدار استرس مجاز هم داریم. ما چقدر یک مساحت انتخاب کنیم که مقدار استرس از حد مجاز زیاد نشه. به خاطر از او مقدار تی مکس ما است که یک پی تقسیم allowable استرس ما چند بود؟ allowable استرس 1000 یا 18 KSI بود که 18 را ضرب 10⁻³ PSI میکنیم. درست است؟ پس و به جای پی هم میشه که ما اینجا قیمت را وضع کنیم بخاطر که جای نداریم. قیمت پی ما است که 10 کیپس 10 ضرب 10⁻³ پاوندز. پس قیمت از این میشه که ای چند میشه؟ 0.56 اینچ مربع. ای تی میتیم یعنی area of steel به area به تنشن و area compression مساوی به چیسته؟ C max تقسیم سیگما allowable of compression. C max ما منفی 0.8 پیس، قیمت P 10 ضرب 10⁻³ پاوندز و allowable compression ما چند است؟ 9 KSI که 9 را ضرب 10⁻³ میکنیم که به PSI تبدیل شود. پس مساوی به AC ما چند میشه؟ 0.89 اینچ مربع. خب این سوال در اینجا به پایان رسید. یک خلاصه‌اش براتون اگر بگم که ما یک ترس داشتیم، خواستیم که انالایز کنیم که در هر منبر چقدر فورس میایه و نوعیت این فورس که میایه تنشن است یا کامپرشن یا را پیدا کردیم و دیدیم که در کدام منبر بیشترین فورس میایه و به اون منبرایی که بیشترین فورس میایه ما مساحت را انتخاب کردیم که استرس از حد مجاز زیاد نشه. فراموش نکنین که این ویدیو را حداقل با یک دوستتان که محصل انجینیری ساختمانی و یا مهندسی از شریک بسازین و تا ویدیوی بعد خدا نگهدار.